جناب آقای موبد، همه جامعه ها نیازها، خواستها، آرزوها و آرمانهایی داره. آیا واقعا جامعه زرتشتی نیازهاش رو میدونه چیه و واقعا تعریف هر کدوم از اینها چیه و محبت کنین برای ما این مطلب رو روشن کنین؟ ممنون خواهم شد. بسیار پرسش دقیق و جالب و علمی بود شما فرمودید. ببینید، انسان به هر حال در درجه نخست یک سری نیاز داره و شاید تا باور کنید تا 100 سال پیش آمد. یعنی می‌بینید که 1.5 میلیون ساله که انسان به وجود آمد، حتی نزدیک به 2 میلیون سال هم برآورد کردن. تا حدود 500,000 سال پیش حتی نمیتوانست از غار استفاده کنه. انسان یعنی موجود دو پا که روی دو پا راه میرفت و انگشت شستش با دستش 90 درجه میسازه، این بهش میگن انسان. هر اسکلتی اینجوری کشف بشه اسمشو انسان است. این موجود در حقیقت حتی نمیشه از غار استفاده کنه. در سرما و گرما لباس نداشت، واقعا مثل در حقیقت شبیه به میمون زندگی کرد. حد اکثر این بود که چون خرد داشت درخت رو پایین میکشید و میوه‌شو میچید، حد اکثر. یا از سنگ استفاده میکرد، مثلا میوه رو برش میداد، مثلا یه همچین چیزایی. خیلی کار کوچولی. بنابراین در پی این برآوردن نیازها شد و تا وقتی که یک مقداری پیشرفت ایجاد شد و یواش یواش در حقیقت میدونید که دامداری یاد گرفت که دامداری بکنه حدود 80,000 سال پیش. یواش یواش حدود 12,000 سال پیش یاد گرفت که اینجوری که میگن یاد گرفت که تخم بکاره، لازم نیست بره تو بیابونو چیز بکنه، به اصطلاح بره دنبال میوه‌جات تو جنگل بگرده، خودش میتونه کشاورزی بکنه. یواش یواش 200 سال پیش صنعتی شد و یاد گرفت که میتواند از انرژی استفاده بکند و یواش یواش فهمید که ماشینا کار افتاد و بالاخره از انرژی رو محدود کرد به یک، از نفت و گاز و زغال سنگ و اینا استفاده کرد و به هر حال یواش یواش ماشین ها جای آدم ها گرفتن و جای حیوانات رو، جای اسب و گاو و چیزایی که بالاخره کشاورزی اونا با اونا بود گرفته شد، به طوری که امروز می‌بینید که شما میشنوید که در کشور فقط آمریکا 3 میلیون کشاورز به اندازه 2 میلیارد نفر انسان، 3 میلیون کشاورز به اندازه 2 میلیارد نفر انسان گندم تولید میکنه. تازه اونم کار نمیکنه، یعنی 1/40 یا 1/100 اون کشاورزه که ما مال 100 سال پیش هنوز خودمون کوچیکی که بودیم میگیریم توی در حقیقت کارهای کشاورزی رو زمین میکردن، کار نمیکنه. همه چیش با کامپیوتر و با برنامه است و با ماشین و در حقیقت سری میزنه و بالاخره کشاورزی میکنه، ولی میشه اندیشه‌شو میکنه، نه کار یه بیل هم ممکنه خیلی به دست نگیره. اینه که کار بدنی میشه، کار الان شده کار همه چیز مغز. از این رو به هر حال نیازها یواش یواش تبدیل شد به خواست، یعنی انسان رفت دنبال خواستش. نیاز وقتی برطرف شد یواش یواش رفت دنبال خواستش. بعد از اینکه خواستا برطرف شد، اون درخواستا برطرف شد، یواش یواش انسان بیشتر بالاخره انسان به عنوان یه موجود زیاده خواست، موجود بالاخره دلش بخواد به همه چیز برسه، رفت یواش یواش دنبال آرزوهاش که خب حالا اینا البته خودش بحث مفصلی است. میدونید که هر چیزی وقتی که اول کالای لوکسه، بعد که یواش یواش رایج شد میشه کالای عادی و یواش یواش این کالای عادی یواش یواش میشه کالای نیاز. یعنی روزی که مثلا موبایل اومد یا روزی که ماشین اومد، شاید فقط یه عده‌ای به خصوصی ماشین داشتن یا موبایل داشتن، خیلی هم به نظر میاد به درد نمیخوره، ولی الان کسی اصلا موبایل زندگی کرد و این چیزی است که الان دیگه شده جزو ضروریات، جزو نیازها. ولی خب اگه بخوایم واژه‌ها رو درست تشکیل کنیم، نیاز فقط اون چیزی است که اگر به انسان نرسه انسان از بین میره. ولی الان می‌بینید که دیگه آموزش و پرورش جزو نیاز هست، چون قبلا جزو نیاز خیلی نبود، چون نمیشد درست کرد. تا 200-300 سال پیش نمیشد که همه جا این همه مدرسه درست کرد. الان توی همین مملکت خودمون بین 70 میلیون نفر ما حدود 18-19 میلیون فقط دانش آموز داریم، حدود 5-6 میلیون دانشجو داریم و بالاخره اینا همه دارن فقط در حقیقت مصرف کننده هستن، تولید نمیکنن. ولی چون ماشینا در حقیقت تولید میکنن، میشه اینها در حقیقت این کارو
انجام بدن. بنابراین این مسئله خیلی نکته جالبی است و یواش یواش انسان داره میرسه به آرمانهاش و به عنوان رؤیاهاش. میدونید که الان خیلی از کارخونه ها دارن روی رؤیاهای آدم ها کار میکنن. یعنی مثلا ماشین، الان دیگه ماشین هایی که میاد شما نگاه میکنید مثلا 12 تا فرض کن ایربگ، یا مثلا فرض کنید ماشین مثلا در عقبش با برقی باز میشه، یا مثلا چراغش مثلا شیشه شور داره که باز میاد چراغ جلوی ماشینشو میشوره. حالا این الان البته شاید هم تا 10 سال 15 سال بشه جزء نیاز، ولی واقعا جزء نیاز نبوده. نیاز ما به تنفس داریم، به آموزش داریم، به پرورش داریم، به اندیشیدن داریم. اینها چیزایی است که واقعا نیاز بشر میشه گفت واقعی هست و در روز سنت ها هم همین رو میخوایم ما بگیم. سنت های ما در اصل بسیار اصیل، بسیار درست و بسیار خردمندانه گذاشته شده. یک بخشی از سنت های ما از قدیم تر از اشوزارتوش بوده ولی زرتشتی شده. مثلا میدانید که سدره ما که میپوشیم 9 تیکه است و پارچه‌ای هم هست، از پنبه هم باید باشه، رنگش هم باید سفید باشه، از پارچه پنبه هم باشه، ولی درز خنجر داره که مال ایران گاهی اوقات نمیذارن، ولی در اصیلش اینه که در هند هم هست درز خنجر. جیب خنجر داره، درز خنجر داره. این نشان میده که قبل از اشوزرتوش میگن که در سن 15 سالگی پسر بچه ها رو که آموزش میدادن و بالاخره خب همه جا مورد تهاجم بود. میبینی که خب جامعه در حقیقت میبینی که اشوزرتوش در دوره‌ای بوده که تازه آغاز کشاورزی بوده. اینجوری صحبت میکنه که معلومه بیشتر دامداری مردم میکردن و یلاقشتا اشوزرتوش مردم رو تشویق میکنه به کشاورزی و یک جانشینی، در حالی که اونها بیشتر یلاقشتا به صورت ایلیاتی زندگی میکردن اونجور که معلومه. برای اساس از نام اشوزرتوش هم معلومه. نام اشوزرتوش یعنی دارنده به اصطلاح شتر زر یا گشتاس لهراس، اینا مثلا گشاده اسب یا اسب لهر، اسب سفید مخصوصی که بهش میگن لورا هم که میگیم، اینا لورا یه رنگ به خصوص. بنابراین گشتاس پلو اینا اسب زیاد داریم ما تو فرهنگمون، تو اسمایی که میذارن رو بچه‌هاشون، چون که در حقیقت کسی که یک شتر داشته یا یک اسب داشته توی جامعه الانش هم هست، تو جامعه ایلیاتی مثل اینه که بنز داره. واقعا اینه که در حقیقت نشان میده که زندگی اونجوری بود. برای زندگی اونجوری خب نیازها فرق می‌کرده با نیازی که ما الان خب بالاخره همه چیز هست و بالاخره ما وقتی میتونیم داشته باشیم چرا نداشته باشیم. بنابراین نیازها فرق. در مورد سنت‌های ما بسیار سنت پس بوده که مال قبل بوده. این سنت قبل اشوزرتوش در انجمن مغان زرتشتیش کردن. یعنی اون کمندی که به هم میپیچیدن مثل کشتی رو بردن تو خالی کردن، 72 تا نخ کردن، فلسفهش کردن. فلسفه رو دین زرتشتی رو بردن توی این به اصطلاح کشتی و نمادها رو ساختن. 3 دور بپیچیم یعنی چه، 4 تا گله بدیم یعنی چه، 9 تیکه باشه یعنی چه، پارچه سفید باشه. ولی درز خنجر گفتم باشه که یادمون باشه ما دیگه از این به بعد خنجر توی زرهمون نمیذاریم. دیگه از این به بعد نبرد ما نبرد در دامنه اندیشه است. خردمندانه می‌جنگیم، نه با اسلحه. و می‌دانید که دین ما دینی است که دور نهانده جنگ افزار و آشتی دهنده است. در مجلسمون هر روز صبح هر روز که اوستا میخونیم. بنابراین این تبدیل شد به اینجوری. سنت‌های دیگری حالا بعضیا میگن ممکنه قبلا بوده نبوده، ولی مثل ساعت گاهنبار بسیار سنت زیبایی است. گاهنبار ما 6 چهره در سال، هر چهره هم 5 روز، یعنی ما سالی 30 روز بار میدیم. به نظر من زیباترین واژه‌ای که میشه گاهان بار، فرصتی است که شما میتونید بار بدید و اونی که پول داره وضع مادیش خوبه بار مادی میده، اونی که نداره وضع مادیش خوب نیست بار مینوی میده. هممون هم میتونیم هم بار مادی بدیم هر بار مینوی بدیم. در حقیقت به ما آموزش میده که جامعه باید مرتب به هم بار بده، چون میدانیم که بدون استثنا همه ما باور داریم که غیر از خدا همه نیازمندیم. هیچ کی نمیتونه بگه که من دیگه هیچ نیازی به هیچ ندارم. نه خیر، بالاخره یا مادی یا مینوی، گاهی مادی گاهی مینوی، همش مادی همش مینوی، به هر احتیاج داریم همه ما انسان ها بدون استثنا
نیازمند هستیم و نیازمند هستیم که دیگران به ما بار بدن و حتی نیازمند هستیم که بار بدیم. خود بار دادن هم یک جور نیاز بشر هست.